به نام خالق هستی، پدر پولدار، پدر بی پول. فصل 10. باز هم بیشتر می‌خواهید بدانید، این کارها را انجام دهید. ممکن است بسیاری از مردم با خواندن 10 گامی که در فصل‌های قبل ارائه دادم هنوز هم راضی نشده باشند. شاید به نظر آنها این گام‌ها بیشتر فلسفی به نظر بیاید تا عملی. به نظر من دانستن فلسفه یک کار و هم به اندازه خود اقدام به آن کار اهمیت دارد. خیلی از افراد هستند که به جای فکر کردن دوست دارند عملاً کاری انجام بدهند و در مقابل خیلی ها هم هستند که فکر می کنند اما کاری انجام نمی دهند. من می توانم بگویم که خودم ترکیبی از هر دوی اینها هستم. من هم عاشق ایده های جدیدم و هم دوست دارم که دست به عمل بزنم. برای آن دسته از افرادی که به دنبال دانستن بایدها برای شروع به کار هستند، بعضی از کارهایی که خودم انجام دادم را خلاصه‌وار برایتان شرح می دهم. همین الان دست از کاری که می کنید بردارید. به بیان دیگر، یک لحظه دست بکشید و یک ارزیابی در مورد این که کار کردن و کار نکردن از نظر شما چیست انجام بدهید. دیوانگی این است که کار یکسانی را انجام بدهید و انتظار نتیجه‌ای متفاوت از آن داشته باشید. دست از انجام آنچه حاصلی برایتان ندارد بکشید و دنبال انجام یک کار جدید بروید. به دنبال ایده های جدیدی در زمینه سرمایه گذاری بروید. من خودم برای این کار به کتاب فروشی می روم و دنبال کتاب های جدید در مورد موضوعات ناب و متفاوت می گردم. من به این جور کتاب ها می گویم فرمول. در مورد فرمول هایی که چیزی در موردشان نمی دانم کتاب های راهنما می خرم. به عنوان نمونه کتاب راه حل 16% نوت جوئل را در کتاب فروشی بود که پیدا کردم و آن را خریدم و مطالعه کردم. اقدام عملی انجام بدهید. من سه‌شنبه هفته بعد از خریدن کتاب دقیقاً همان کاری را انجام دادم که در کتاب نوشته بود. دقیقاً گام به گام. همین کار را با جستجو به دنبال معاملات به صرفه املاک و مستغلات در دفاتر وکلا و بانک ها هم انجام دادم. بسیاری از مردم هستند که دست به اقدامی نمیزنند یا به دیگران اجازه میدهند که با حرفهایشان آنها را از اجرای فرمول جدید که دارند مطالعه‌اش میکنند باز دارند. همسایه من دلیل این که چرا به نظرش راه حل 16% عملاً کاربردی نداشت را گفت، اما من به حرف او گوش ندادم چون خود هرگز آن را امتحان نکرده بود. یکی را پیدا کنید که کاری که شما قصد انجامش را دارید قبلا انجام داده باشد. وی را به نهار دعوت کنید. از وی بخواهید نکات ظریف و ریزکاری های تجارت را برایتان تعریف کند. من خودم برای عمل کردن و گرفتن تاییدیه وثیقه مالیاتی 16% به اداره مالیاتی منطقه من مراجعه کردم و با یکی از کارمندان دولتی در آنجا صحبت کردم. متوجه شدم که وی هم روی وثیقه مالیاتی سرمایه گذاری کرده است. سریع او را به نهار دعوت کردم. وی از گفتن چیزهایی که می‌دانست و نحوه انجامشان به من بسیار خوشحال شده بود. پس از نهار وی تمام بعد از ظهر را صرف نشان دادن همه چیز به من کرد. روز بعد توانستم 2 ملک عالی را با کمک او پیدا کنم و از آن وقت تا حالا سود 16% به دست می‌آورم. یک روز طول کشید تا کتاب را بخوانم. یک روز هم دست به اقدام عملی زدم و 1 ساعت را برای نهار صرف کردم و یک روز هم طول کشید تا 2 مورد عالی برای معامله پیدا کنم. در کلاس ها شرکت کنید و نوار صوتی بخرید. من در روزنامه ها به دنبال کلاس های جالب و جدید می گردم. بسیاری از آنها یا مجانی اند یا هزینه بسیار کمی
برمی‌دارند. همچنین من در سمینارهای گران قیمتی که راجع به موضوعاتی برگزار می‌شوند که می‌خواهم در موردشان چیز یاد بگیرم شرکت می‌کنم و هزینه‌شان را پرداخت می‌کنم. من صرفاً از راه شرکت در همین دوره‌ها از کار کردن و وابستگی شغلی بی‌نیاز شدم. من دوستانی داشتم که در این کلاس‌ها شرکت نکردند و به من هم می‌گفتند که پولم را دارم هدر می‌دهم و هنوز است سر همان کار قبلیشان هستند تا می‌توانید پیشنهاد قیمت بدهید. من وقتی تصمیم می‌گیرم ملکی را بخرم از خانه‌های زیاد دیگری بازدید می‌کنم و سپس پیشنهاد قیمت می‌دهم. اگر نمی‌دانید پیشنهاد قیمت مناسب کدام است نگران نباشید، چون من هم نمی‌دانم. این کار کارگزاران بازار املاک است. آنها هستند که پیشنهاد قیمت می‌دهند. من لازم نیست کار زیادی انجام بدهم. یکی از دوستانم از من خواست که به او یاد بدهم چگونه باید خانه‌های آپارتمانی بخرد. بنابراین یک روز شنبه من به همراه وکیل او و خودش عازم شدیم تا نگاهی به 6 خانه آپارتمانی بیندازیم. 4 تا از آنها به درد نمی‌خوردند، اما 2 آپارتمان خوب بودند. من به وی گفتم که برای هر 6 تای آنها پیشنهاد قیمت بدهیم و در تمامی موارد هم نصف قیمت مورد نظر مالک را بنویسیم. او وکیلش تقریباً دچار سکته قلبی شده بودند. آنها فکر می‌کردند این کار بی‌ادبی است و فروشنده ناراحت می‌شود، اما به نظر من این وکیل بود که نمی‌خواست کار سختی انجام بدهد. بنابراین آنها کاری انجام ندادند و رفتند تا دنبال معامله بهتری بگردند. هیچ پیشنهاد قیمتی که داده نشد به کنار، آن فرد هنوز هم دارد دنبال معاملات مناسب می‌گردد که قیمت مناسب داشته باشد. خب شما تا وقتی که طرف دومی در معامله نداشته باشید که نمیدانید قیمت مناسب کدام است. بیشتر فروشندگان بالاتر از قیمت واقعی را از ملک طلب می کنند و خیلی کم پیش می آید که فروشنده‌ای قیمتی را زیر ارزش واقعی پیشنهاد کند. نکته اخلاقی این داستان این است که پیشنهاد قیمت را خودتان بدهید. آنهایی که سرمایه گذار نیستند نمیدانند تلاش برای فروش چیزی یعنی چه. من ماها بود که یکی از املاکم را میخواستم بفروشم. من حاضر بودم از هر قیمتی استقبال کنم و برایم مهم نبود که قیمت مزبور چقدر پایین باشد. اگر به ازای ملکم 10 تا خوک هم به من پیشنهاد میدادند راضی بودم. نه به خاطر پیشنهادی که دریافت میکردم، بلکه از اینکه یک نفر راغب بود ملکم را بخرد خوشحال میشدم. شاید در عوض 10 تا خوک با پیشنهاد یک خوکداری هم موافقت نمی کردم. اما معامله همین است. خرید و فروش کار مفرحی است. یادتان باشد معامله کردن مفرح است و صرفاً یک بازی است. شما پیشنهاد بدهید، شاید یک نفر بگوید بله. من همیشه در پیشنهاد قیمت‌هایی که می‌دهم یک راه فرار هم برای خودم باز می‌گذارم. در معاملات املاک این گونه پیشنهادم را شروع می‌کنم که مشروط به رضایت و توافق شریکم و هرگز دقیقاً ذکر نمی‌کنم که منظورم از این شریک کیست. خیلی ها نمی‌دانند منظورم از شریکم گربه‌ام است. اگر آنها پیشنهاد من را بپذیرند اما من نخواهم معامله کنم، به خانه زنگ می‌زنم و با شریکم صحبت می‌کنم. به این جمله بی‌معنی را در پیشنهادهایم به کار میبرم تا بدانید که این بازی چقدر آسان و ساده است. خیلی از افراد امور را بسیار سخت میگیرند و خیلی جدی با آنها برخورد میکنند. پیدا کردن معامله، بیزینس، فرد، سرمایه گذار خوب یا هر چیز دیگری مثل قرار گذاشتن است. بایستی به بازار بروید و با خیلی ها حرف بزنید تا می توانید پیشنهاد بدهید و مذاکره کنید و رد و قبول انجام بدهید.
من افراد مجردی را میشناسم که در خانه مینشینند به این امید که تلفنشان زنگ بزند، اما اگر شما تام کروز یا سیدنی کرافورد هستید این راه به شما جواب نمیدهد. در غیر این صورت بایستی بلند شوید و به بازار سری بزنید، حتی شده به سوپرمارکت بروید، جستجو کنید، پیشنهاد قیمت بدهید، رد کنید، مذاکره کنید و قبول کنید. تمام اینها روندهایی هستند که تقریباً در تمامی جوانب زندگیتان باید طیشان کنید. به مدت 10 دقیقه هر ماه در ناحیه‌ای خاص ورزش کنید یا آنجا قدم بزنید یا رانندگی کنید. من بعضی از بهترین موارد سرمایه گذاریم را موقعی پیدا کردم که داشتم آن اطراف ورزش می کردم. مثلا من به مدت 1 سال یک ناحیه خاص را برای نرمش کردن در آنجا در نظر می گیرم. من به دنبال تغییرات می گردم. برای اینکه معامله ای سود داشته باشد 2 عامل در آن ضروری است: با صرفه بودن و تغییر. معاملات با صرفه گرچه زیاد هستند، اما عاملی که باعث سودآور بودنشان می شود تغییر است. پس وقتی نرمش می کنم در ناحیه نرمش می کنم که ممکن است دوست داشته باشم آنجا سرمایه گذاری انجام بدهم. با تکرار است که من متوجه تغییرات جزئی می شوم. وقتی برای مدتی در یک جا ورزش می کنم متوجه تابلوهای فروشی می شوم که مدت زمان طولانی نصب شده‌اند. این نکته به معنای این است که احتمالاً فروشنده ملک بیشتر موافق معامله است. من کامیون هایی که به آن ناحیه وارد و خارج می شوند را تحت نظر می گیرم. با راننده هایشان صحبت می کنم. با پستچی ها حرف می زنم. حجم اطلاعاتی که این افراد از آن ناحیه دارند شگفت‌انگیز است. من دنبال نواحی بد می گردم، از آن نواحی که اخبارش آدمهای مناطق دوروبر را می ترساند. سالی چند باری از آنجا رد می شوم و دنبال نشانه های بهبود در آنجا می گردم. با خرده فروشی ها، مخصوصاً آنهایی که جدید هستند، صحبت می کنم تا بفهمم علت نقل مکانشان به آنجا چه بوده است. این کار ماهی چند دقیقه وقت می گیرد و در حالی که دارم آن طرف ها ورزش می کنم یا برای خرید به مغازه‌ای می روم یا از آن خارج می شوم این کار را می کنم. در مورد سهام، من به شخصه به کتاب پیتر لینچ به نام موفقیت در وال استریت علاقه‌مندم و فرمولی که وی در آن کتاب مطرح کرده و بر اساس آن انتخاب سهام‌هایی را توصیه می‌کند که ارزششان بالا می‌رود میپسندم. من متوجه این نکته شدم که صرف نظر از آنکه فرد دنبال خرید یا یافتن چه چیزی باشد، املاک، سهام، خرید سهام شرکت‌های سرمایه گذاری، شرکت‌های جدید، حیوان خانگی، خانه جدید، همسر یا حتی معامله پودر رختشویی، اصول اساسی یافتن ارزش آن چیز یکیست. روند کار در هر صورت یکیست. شما بایستی بدانید دنبال چه چیزی هستید و بعد دنبالش بروید. چرا مصرف کننده ها همیشه بی پول هستند؟ وقتی یک سوپرمارکت جنسی را به حراج می‌گذارد، مثلا کاغذ توالت را می‌بینیم که خریداران هجوم می‌برند و مقادیر زیادی از آن را می‌خرند و ذخیره می‌کنند. وقتی بازار سهام حراج داشته باشد میگویند یا اشتباه شده یا دارند یه چیزی را تصحیح میکنند، در نتیجه از آن فرار میکنند. وقتی سوپرمارکتی قیمتهایش را بالا میبرد مشتری ها از جای دیگر خرید میکنند، اما وقتی بازار سهام قیمتش را بالا میبرد مشتری ها شروع میکنند به خرید کردن. به دنبال مکان مناسب برای معامله بگردید. همسایه من ملکی را به قیمت $100,000 خرید. من هم ملکی مشابه مال او را در همسایگیش به قیمت $50,000 خریدم. وی به من گفت که می‌خواهد منتظر بالا رفتن قیمت‌ها بماند. من به او گفتم سود موقع خرید به دست می‌آید، نه موقع فروش. وی
ملک مزبور را از کارگزار املاک خریده بود که خودش هیچ دارایی شخصی نداشت. من هم در دپارتمان فروش املاک گرویی در یک بانک ملکم را پیدا کرده بودم و آن را خریدم. من $500 هزینه کلاسی کرده بودم که این نحوه خرید را به من آموزش داد. در حالی که همسایه من فکر می‌کرد پرداخت $500 برای یک کلاس آموزش سرمایه گذاری خیلی زیاد یا احمقانه است و می‌گفت که نه وقتی برای این کلاس ها دارد نه پولش را. بنابراین منتظر می‌ماند تا قیمت ملک بالا برود. من اول دنبال آنهایی می‌گردم که می‌خواهند بخرند، سپس دنبال آنهایی می‌گردم که می‌خواهند چیزی بفروشند. یکی از دوستانم دنبال معامله خرید قطع زمینی خاص بود. وی پول داشت اما وقتی برای انجام این کار نداشت. من زمینی را پیدا کردم که ابعادش از زمین مورد نظر دوستم بزرگتر بود. آن را قولنامه کردم و سپس دوستم را خبر کردم. او هم مایل شد قطعی از آن را بخرد. پس من ابتدا قطعی که او میخواست را به او فروختم و سپس زمین را خریدم. باقی مانده زمین را هم بدون پرداخت قیمتی برای خودم برداشتم. نکته این داستان این است که تمام پای سیب را بخورید و آن را قسمت قسمت کنید. بیشتر افراد به دنبال خرید آن چیزی هستند که از پس هزینه‌اش بر بیایند. بنابراین چشم انتظار چیزهای کوچک هستند. آنها صرفاً یک قطعه از پای را می‌خواهند. بنابراین در نهایت برای قسمتی کوچک بهای بیشتری را می‌پردازند. آنهایی که کوچک فکر می‌کنند دنبال چیزهای بزرگ نمی‌روند. اگر می‌خواهید ثروتمند شوید، اول از همه مثل ثروتمندها فکر کنید. خرده فروش‌ها عاشق تخفیف دادن به خریداران عمده هستند. دلیل هم این است که بسیاری از کسبه عاشق خریداران عمده هستند. پس حتی اگر از نظر مالی موقعیت مهمی ندارید، باز هم بزرگ فکر کنید. وقتی برای خرید کامپیوتر برای شرکتم می‌خواستم معامله کنم، به چند تا از دوستانم زنگ زدم و پرسیدم آیا آنها هم تمایل به خرید کامپیوتر دارند. بعد از آن سراغ معامله‌گرهای زیادی رفتم و برای خرید عمده با آنها مذاکره کردم. چون می‌خواستیم تعداد زیادی دستگاه بخریم، من برای معامله سهام هم همین روش را به کار گرفتم. اگر افراد کوچک همیشه از نظر مالی کوچک و عقب مانده باقی میمانند، به خاطر این است که افکارشان محدود است، یا به تنهایی عمل میکنند یا اصلا دست به عمل نمیزنند. از تاریخ یاد بگیریم. تمامی شرکت‌های بزرگی که الان در بازار سهام حضور دارند، کارشان را به عنوان شرکتی کوچک آغاز کردند. کنل ساندرز تا قبل از دست دادن دار و ندارش در سن 60 سالگی پولدار نشد. بیل گیتس هم قبل از رسیدن به سن 30 سالگی یکی از ثروتمندترین افراد روی زمین شد. این موضوع را به خاطر داشته باشید. عمل کردن همیشه بر دست روی دست گذاشتن برتری دارد. من برای شناخت فرصت‌های مناسب معامله روش‌های زیادی را در پیش نگرفتم و هنوز هم نمیگیرم. مهمترین کلمات انجام شد و انجام دادن هستند. همانطور که بارها در جای جای کتاب تکرار کردم. قبل از اینکه انتظار دریافت پاداش در امور مالی را داشته باشید، بایستی دست به کار بشوید. پس الان شروع کنید. پرده آخر. چطور با $7,000 هزینه تحصیل فرزندتان را بپردازید؟ حالا که کتاب دارد به صفحات پایانی خودش میرسد و باید کم کم آماده چاپ بشود، دوست دارم یک نکته دیگر را هم با شما در میان بگذارم. دلیل اصلی من برای نگارش این کتاب این بوده است که دانسته های خودم را با شما در میان بگذارم تا بدانید که چگونه هوش مالی
بالا میتواند به حل و فصل بعضی از مشکلات رایج مالی در زندگی افراد کمک کند. بدون داشتن آموزش در زمینه امور مالی، غالباً ما ناچار به تبعیت از معیارهای معمول خواهیم شد که نصایحی را همانند سخت کار کن، پول پسنداز کن، قرض بگیر و مالیات‌های بالایت را بپرداز در بر دارند تا با رعایت آنها زندگیمان را بگذرانیم. اما امروزه نیاز به دانستن در مورد چیزهای جدیدتر داریم. از داستانی که در ادامه می‌آوریم به عنوان آخرین نمونه برای توضیح مشکلات مالی استفاده می‌کنم که امروزه بسیاری از خانواده‌های تازه تشکیل یافته با آن مواجه هستند. چطور می‌خواهید هزینه تحصیلات مناسب برای فرزندانتان را در بیاورید و در عین حال برای بازنشستگی خودتان هم پول داشته باشید؟ اینجا برایتان مثالی می‌آورم تا بدون سخت کار کردن و پول درآوردن بتوانید صرفاً با استفاده از هوش مالیتان این کار را انجام بدهید. یک بار یکی از دوستانم داشت با پریشان خاطری از آن صحبت می کرد که پسنداز پول برای پرداخت هزینه دانشگاه 4 فرزندش چه کار سختی است. وی ماهی $300 در شرکت‌های سرمایه گذاری می کرد و تا به حال توانسته بود که $12,000 جمع آوری کند. وی تخمین میزد که برای پرداخت هزینه 4 فرزندش در دانشگاه به $400,000 نیاز دارد. وی 12 سال برای جمع آوری این مبلغ وقت داشت، زیرا بزرگترین فرزندش 6 ساله بود. سال 1991 وضعیت بازار مسکن در فونیکس حسابی خراب شده بود. مردم داشتن خانه‌هایشان را می‌فروختند. من به این همکلاسی خودم پیشنهاد کردم که با مقداری از پولی که در شرکت سرمایه گذاری خوابانده است برای خود خانه‌ای بخرد. این ایده مورد توجه او قرار گرفت و ما در مورد احتمالات ممکن صحبت کردیم. اولین و عمده‌ترین نگرانی وی آن بود که وی نزد بانک به اندازه کافی اعتبار نداشت تا خانه دیگری بخرد، زیرا بیش از حد وام‌هایش را تمدید کرده بود. من به او اطمینان دادم که برای تأمین هزینه خرید یک ملک راه‌های دیگری هم به جز بانک رفتن وجود دارد. ما به مدت 2 هفته دنبال یک خانه گشتیم که تمام ویژگی‌های مد نظر ما را در خود داشته باشد. خانه‌های بسیار زیادی را با این مشخصات بودند که می توانستیم از میانشان انتخاب کنیم. بنابراین خرید خانه برای ما تفریح شده بود. بالاخره در یک ناحیه کلاس بالا توانستیم خانه‌ای 3 خوابه با 2 حمام پیدا کنیم. صاحب خانه از نیروهای تعدیل شده محل کارش بود و لازم بود که سریع خانه را بفروشد و همراه خانواده‌اش به کالیفرنیا که در آنجا شغل جدیدی پیدا کرده بود برود. وی $102,000 برای قیمت فروش تعیین کرده بود، اما ما فقط $79,000 پیشنهاد دادیم و سریع پذیرفت. خانه دارای وام بدون پیش شرط بود، به این معنی که حتی یک آدم بیکار هم می توانست آن را بخرد و لازم نبود گواهی بانک داشته باشد. صاحب خانه $72,000 مقروض بود، بنابراین دوست من کافی بود تا $7,000 تهیه کند و به او بدهد که ما به تفاوت میان قیمتی که مالک بدهکار بود و قیمت خانه بود. همین که صاحب خانه جابجا شد، دوستم خانه را برای اجاره آگهی کرد. پس از آنکه تمام هزینه‌ها از جمله رهن خانه پرداخت شدند، وی تقریباً ماهی $125 در جیبش می‌رفت. برنامه دوستم این بود که خانه را به مدت 12 سال نگه دارد و با اضافه کردن آن $125 ماهیانه به اصل پولی که داشت کاری کند تا وام رهن خانه هرچه سریعتر پرداخت شود.
ما محاسبه کردیم که طی مدت 12 سال به احتمال زیاد رهن خانه تسویه شده است و وی میتواند تا زمانی که اولین فرزندش راهی دانشگاه می شود ماهی $800 تسویه کند و همچنین میتوانست در صورت بالا رفتن ارزش خانه نسبت به فروش آن اقدام کند. سال 1994 ناگهان بازار املاک دستخوش تغییر شد و مستاجرهای او که در آن خانه زندگی می کردند و عاشقش شده بودند به او $156,000 برای خرید خانه پیشنهاد کردند. وی از من نظرم را پرسید و من هم به او پیشنهاد فروش خانه بر مبنای اصل تعدیل در مالیات مبادلات 1031 را دادم. ناگهان $80,000 به دست آورده بود تا کار را شروع کند. سپس من به یکی دیگر از دوستانم که ساکن اوستین در ایالت تگزاس بود زنگ زدم تا آن مبلغ مذکور را که مشمول تأخیر مالیاتی میشد برای خرید انباری کوچک بفرستم. ظرف 3 ماه وی چک هایی دریافت کرد که مبلغشان کمی کمتر از $1,000 در ماه میشد و وی سپس مبلغ آنها را به شرکت سرمایه گذاری که پولها را برای تأمین هزینه کالج بچه ها آنجا خوابانده بود و حالا رقمش سریعتر هم داشت بالا می رفت واریز می کرد. در سال 1996 وی آن انبار کوچک را فروخت و مبلغی حدود $330,000 را در قالب چک به عنوان عایدی فروش دریافت کرد و آن را در پروژه جدیدی به کار انداخت که حالا ماهی $3,000 برایش درآمدزایی می کند که وی این پول را هم به حساب شرکت سرمایه گذاری واریز می کند. در حال حاضر وی از دستیابی به هدف $400,000 ظرف مدتی کم کاملا مطمئن است. وی برای انجام آن کار فقط $7,000 در آغاز سرمایه گذاری کرد و به جز آن از هوش مالیش برای انجام کار بهره گرفت. فرزندان وی به این ترتیب قادر خواهند بود تا هزینه‌های تحصیلشان را بپردازند و وی می‌تواند از دارایی که برای تأمین $400,000 اولیه خریداری کرده است و اکنون در شرکت ذخیره‌اش کرده است برای تأمین هزینه‌های دوران بازنشستگی خودش استفاده کند. در نتیجه این استراتژی موفق سرمایه گذاری وی می تواند زودتر از موعد هم بازنشسته شود. به خاطر مطالعه این کتاب از شما سپاسگزارم. امیدوارم از طریق خواندن این کتاب مطالبی در مورد استفاده از قدرت پول، آن هم به نحوی که برای شما کار کند، یاد گرفته باشید. امروزه برای اینکه دوام بیاوریم لازم است که از لحاظ مالی سطح فکرمان بالاتر باشد. این عقیده که باید برای پول درآوردن پول داشت، ایده آدمی است که از نظر مالی خبره نیست. نه اینکه اینجور افراد باهوش نیستند، بلکه از دانش پولسازی بیخبر ماندند. پول صرفاً مسئله است که مربوط به طرز فکر آدم می شود. پس اگر پول بیشتری می خواهید، طرز فکرتان را عوض کنید. هر آدم خودساخته ای را که ببینید تایید می کنید که آنها از یک فکر کوچک کارشان را شروع کردند و سپس آن را تبدیل کردند به یک چیز بزرگ. سرمایه گذاری هم همین طور است. صرف چند دلار ناقابل کافی است تا آن را تبدیل به سرمایه‌ای بزرگ کنید. من افراد بسیاری را دیدم که در تمام طول زندگیشان منتظر پیش آمدن آن معامله طلایی بزرگ بودند و سعی می کردند تا می توانند پول برای وارد شدن به آن معامله به دست بیاورند. اما به نظر من این کارها احمقانه است. خیلی وقتها پیش آمده است که من افرادی ناوارد را دیدم که تمامی سرمایه خودشان را
روی معامله‌ای بزرگ گذاشتند و قسمت اعظم آن را به سرعت از دست دادند. شاید آنها کارگر خوبی بودند، اما مطمئناً سرمایه گذار خوبی نبودند. آموزش دیدن و دقت داشتن نسبت به مسئله پول مهم است. از سنین پایین دست به کار بشوید و کتابی در این مورد بخرید. به سمیناری بروید، تمرین کنید، از کارهای کوچک شروع کنید. من ظرف مدتی کمتر از 6 سال موفق شدم که $5,000 را به دارایی $1,000,000 تبدیل کنم که ماهانه برایم $5,000 گردش سرمایه داشته باشد. اما یاد گرفتن نحوه انجام این کار را از موقعی که بچه بودم شروع کردم. شما را تشویق می کنم که یاد بگیرید، چون واقعا سخت نیست. در واقع وقتی شروع کنید می بینید که آسان هم هست. فکر می کنم که مطلبم را برایتان روشن کرده باشم. آنچه که در سرتان می گذرد تعیین کننده نتیجه است که به دست می آورید. پول صرفاً یکی از لوازم است. کتابی ارزشمند هست به نام فکر کنید و پولدار شوید. چرا عنوان آن کتاب را سخت کار کنید و پولدار شوید نگذاشتند؟ یاد بگیرید که کاری کنید تا پول حسابی برایتان کار کند و در این صورت زندگیتان آسانتر و شادتر خواهد بود. امروزه دیگر نباید محتاطانه جلو بروید، بلکه هوشمندانه حرکت کنید. راستی شما می توانید کتاب 4 راه پولسازی ما را از انتشارات طاهریان تهیه کرده و از آن به بهترین نحو ممکن بهره ببرید. دست به کار شوید. بسیاری از شما برخورداری از 2 هدیه ارزشمند هستید، یکی مغزتان و دیگری زمان. انتخاب آنچه دوست دارید با استفاده از این 2 عامل انجام بدهید. کاملا در دست شماست. به ازای هر اسکناسی که وارد جیبم می شود، این شما هستید که تصمیم می گیرید سرنوشتتان را چگونه بسازید. اگر آن را با بی‌دقتی خرج کنید، خودتان خواسته اید که فقیر باشید. اگر آن را صرف خرید بدهی برای خودتان کنید، آن وقت به طبقه متوسط ملحق خواهید شد. در ذهنتان آن را سرمایه گذاری کنید و یاد بگیرید که چگونه می توانید برای خودتان دارایی بخرید که در این صورت ثروت را برای آینده و به عنوان هدفتان در آینده انتخاب کرده اید. حق انتخاب انحصاراً با شماست. شما هر روز و به ازای هر $1 از پولتان خودتان تعیین می کنید که می خواهید پولدار باشید یا فقیر و یا عضوی از طبقه متوسط. این مطلب را با فرزندانتان هم در میان بگذارید تا بدین ترتیب آنها را برای ورود به دنیایی که منتظرشان است آماده کنید. هیچ کس به جز شما نمیتواند این کار را انجام بدهد. آینده شما و فرزندانتان در گروی انتخاب‌هایی است که امروز انجام می‌دهید، نه فردا. برایتان در این موهبت شگفت انگیز که زندگی خوانده می‌شود، آرزوی ثروت هنگفت و شادی بسیار برای شما داریم. رابرت کیوساکی و شارون لیچر. موفق باشید.